دوستایی است هتل عزت الله اینجی برای شام تیم بسیار یک مزدار سوپ جور مونه. از دوستا یگو فرمایش کرده بود که این سوپ را اگر مکمل جور کدویش ویدیو کدی امروز گیری عجیب را خمادم از سیٹ عزت الله اجازت گرفته که امی ویدیو جور کنی. گفتان حاجی سلام علیکم. سلام، خوبید جان؟ الحمدلله. خو یر مټر شم مټر شاول انداخته که جوش بو زبردست. ایش کس جوش خو ای جو است. زبردست. یه دیگر کسات خجور کد مطابق خوبی نه دوستا اینی مټر انداخته که جوش بخوره. اینا لسپش جو انداخته ایش کس دامین چیر جوش میده. دامین چمیر جوش میده. اینالی عجیب از مور کس دیگه لوازمات که اونار جور کنه. خو عجیب. اینی هتل عزت الله اندورنی سیشی دوستا دیگه عجیب. اینال دیگه چیزای سوپ را جور مونه. اینجی اشتایا گاجر، شمله مرچ، شلغم هسته اور اینی بند گوبی. اینی عجیب رارمو بند گوبی شر جور مونه درو. خوی بایدی تریزه شونن حاجی. زبردست. این زیاد ریزه نکنه. ای سوپ هتل عزت الله یک خو مزدار است. دویم دیگه برای صحت بسیار یک فایده مند است. چرا که من کلزی تمام سبزیجات استعمال میشه. اینی عجیب رارم درو بند گوبیش تیار کده رهیه. شما توق میتونین که انتظریه گیر خود خانه رنده مگن رنده نظریه جی رنده که است درو گوبیار انتر ریزه که داره. بسیار ده صفایی ده نزاکت. انت پیش روی ها اوری سوپ که است صرف شام تیم میلاو میشه. چند بجه تا چند بجه رسته حاجی؟ از 4 بجه 3 بجه. از 3 بجه دوستا ای سوپ تیاره دیگه میتر. لیکن شام تیم کم یخ میشه خوردو ایزی دیگه مزه داره. عجیب رارمون بسیار خوب آشپز است. اینجا در هتل عزت الله نام اینجا کار و روزگارش اینجا. مویشر که چاقو ریزه مونی. نیش نموشه. مویش که رنده نموشه. مویش که چاقو. عجیب بند گوبیش ریزه که دی آلیواری چیه؟ آلیواری شلغم دوستا. این آل شلغمش ریزه مونه. خوی یک دفعه کچه کچه پیس مونی وزیر ما میتر. این ریزه ریزه یعنی دوستا اصیل کنین. امروز امادوم که ویدیو جور کنی دبانیش از گیر عجیب سوپ جور که دور یاد بگیری بس دیگه ده خانه جور کنی دیگه. یک دفعه اور کلان کلان پیس کده گینال ورا ریزه ریزه پیس مونه. مزید تمام جوش مخوره بسیار نرم موشه. اما اکثر نازوک از نه بالکل آو موشه من کلزی سوپ. بسیار نازوک
پیس جور که در یه شلغم را شما وقتی جور کردین دستای خیال کنین در بلیت کٹ نشنا، خطرناک است. عجیب ماشاءالله چمرس داره کار کرده. خب دوستا شلغم شد، الواری گاجر است. گاجر را مینوی نازک پیس کرده رایی عجی سیل کنین بسیار خوبصورت جور شده راییه. اینالی واری شمله مرچ است راجی چی رنگا کٹینگ مونه توق کنی. یرم متبریک پیس مونی راجی. ایش کچاقو موشه دیگه نه؟ این نازوگر چیز رنده میشه. ایشی کچاقو موشه. امروز دوستا کرامات دست حاجی را بینگرنین. سوپ را مکمل شما رو ویدیوش نشان بدم. هتل عزت الله سوپ زی واقعا که یک مزه‌دار टेस्टी سوپ است. حاجی شده کی چیزم باز یعنی می دقیقه نوچی آخر خو یعنی چی مگر شمله مرچم شده اینالی کارای سبزیش تقریبا پوره شده. مټر را خو اونجا زول د جوش اشته بود به جاو من انداخته گاجی اینالی نار بخیان تمام شه یک جای انداخته جوش میده. باز شما توغ میتنین که عجی چی کار مونه. باز دمزی طریقه اگر در خانه جور کدین کنین نه که از دکان عزت الله باین در انتهایی مزدار چیزا باین بخورین. پارسال هم است نینجم خورده میتنین. هتل عزت الله ادرس است هزاره تاون بلاک نمبر 2 در سرمز چڑایی خالق شهید رود مین روڈی هزاره تاون. نام خویی تقریبا نگو 20 نام داره از روز که ایجاد شده. خب بزمی مین روڈ هزاره تاون بگی بهتره. خالق شهید است، شهید عارف حسینی روڈ است، دیگه خدا نادی علی چوک است، دیگه خدا خبر کی یک بلوک نام داره. یمو مین روڈ هزاره تاون بهتره دیگه. در بلاک 2 مین روڈ هزاره تاون. علی عجی مورا اونارا میندازه تمام. از پس شیرایی استم که گو چیز را از مو شما پوچ نکنه.
خوش شد. دوستا آجی مټر شي که د جو شي تیاره دیگه اینا لینار میندازی دوستا اونو مټر شي تقریبا نرم شده که جو شي دیگه اینا لی آجی نرم میندازه یعنی سیل میتنین وزیر چند وقت میلین برای جوش خوردو آجی؟ دیگه تایش هرچی تیزشتی زودتر میشه. خواه هرچی هلکایشتی دیرتر. دیرتر میشه. حالی که سینی قسکی جور شد آوشه گدنی بلیشی. چک. سوزی کسته؟ خب برای این قسم سوزی یعنی یک جگاو. یک جگاو؟ یعنی یک جگاو بسی از بعد دوباره بس چیز میشه. مطلب اگر آتیش شما هلکه بود تقریبا نیم گنچه که بیلین خوب دم میگیره خود خود نرم مونه تیار میشه اینا لیدی چلکزمو اوچالا آتیش تیز نی خوب بندیر 5 منت دوستا این ماش تقریبا تیار است جوش خورده اینالی مسالهش میندازه این نمکی چیناییه ازی 2 قاشق ازی برای نمیقص نمک 2 قاشق شد چاینیز نمک ازی یک نمکی چیشه این نمکی سنگ والا ازی 1 قاشق 1 قاشق یک نیم قاشق دوستا نمک بوده 1 قاشق یعنی مرچ سیاه 1 قاشق نزی 1 قاشق مرچ سیاه یعنی شاید بعضیا شنیدهش بعضیا نشنیدهش یعنی مرچ سفیده مرچ سفید دوستا یعنی مرچ سفید ما اول دفعه میشنوم دیگه این 1 قاشق مرچ سفید یک است مرچ سفیده نامش شاید بعضیا نشنیدهش ما خودم نشنیدم آجی یعنی چیکن پاودر یک نیم قاشق چیکن پاودر 1 نیم قاشق خلاصه شما که در خانه جور کردین دوستا دازی مقدار خو جور نمونین البته کم کم بین دازی نصف ذائقه اینالی راجی خوب شور میده که میکشونه مسالهش زبردست چقدر خوب کلر جور کرده کارن فلور و تخم و غیرش زود است تمام آخری انداخته میشه اینالی کم درجه شد بسیار خوب بسیار زبردست آجی صاحب اینالی تخمه انداخته میشه برارم آجی برارم چهار دانه تخم میندازه آجی من کلزی قصوب اینالی ناره میکس مونه اوچن بنداز که نیا خوب جوش کنه او جوش باشدن آو جوش باشد که تخم فوری پخته کنه حالی او جوش هونه بلق کنه اینالی دوستا تخم را میندازه بسیار کم کم به شور داده بورین تا که تخم یک جای بغل نشنه خود کیت کنه او که جوش نبود دیگه بگی نندازم نندازین او جوش نبوده تخم را نندازین خراب میشه این تو خیلی پخته شد بسیار زبردست بسیار زبردست تخم انداخته را بورین آیسته آیسته بندازین اور چمچ را شور داده بورین که خوب تیت شونه تخم
یعنی توخکن بسیار خوب شکل اختیار کردن، بسیار خوب کلر بود کردن. خب حالی کارنفلور میندازی آجی؟ دوستا اینال ده مطابق یاوشی کارنفلور انداخته میشه. 2 قاشق، یش 3 قاشق، یم شو 4 قاشق. قاشق البته کنان قاشق هست. 5 قاشق کارنفلور انداخته گاجی. دیگه اینی در جوش خورده رایی سوپ. کارنفلور را کدا و خوب میتر میکس کنین. یه رو خوب شور بدین که اینی کف ختم شد باید. کفش باید ختم شد. باید ختم شد. کف نداشته باید چی؟ البته یک مسالهش راجی نگفته گویش گفت سیکرت مساله گویش نموگی چرا که بس معموله او چند است کاروبار ما گفتم پروا نداره وش آخر مو پیدا من از سونسون دیگه اینا دیگه میقص که گفتم خانی ما با اینا دیگه کارنفلور را هم با پسیرا ما متشور داده بورین کارنفلور کم انداخته بورین تا بگیرم بسیار خوب. مزید کارنفلور که انداختی مزید جوش موش کده کار نداره. جوش تا کار آخریشم باید جوش بود. خوب. خب کارنفلور را که انداختیم دوستا آخریشم یک جوش دیگه هم در کار داره بس دیگه تیاره دیگه. اینال توخ کنیم چقدر بهترین خوشنمای خوبصورت کلر برکده. اینال یک جوش که خورده باز سوپ شما بالکل تیار آماده برای میهمانای خود برای خودون خود در کلی کاسه انداختین دونگه انداختین اونو بخورین مزهدار سوپ تیار. اینی دیگه یک ریزه جوش تا کارشه. این بله 2 منت باشه زیاد نه. بس دیگه اینی 2 منت یک ریزه جوش که بخوره اینی تیاره. دوستا تشکر شما که ویدیو توخ کردین. چینل مرا لایک کن سابسکرایب کنین. دیگه انشالله امید کوشش مونه خوب ویدیوها برای شما بندازی. چطور آجی؟ تشکر از آجی که امروز سوپ جور کدو مور یاد داده گور شما را یاد داده که سخاوت از اینایه گرد از این دور آدمای سخی بسیار در مشکل گرمایه. تشکر دوستا خوش باشین. اینال تیاره یک ریزه جوش 2-3 منت جوش بیدی بس دیگه تیاره فیکسه خب اون جوش خورد بس ٹھیک بس جوره دیگه نه دیگه جوره بزال ویدیو رو بند کنم نه تشکر دوستا بس یعنی تیاره دیگه بسیار یک مزهدار سوپ واه خدا حافظ شما دوستای گلما.